سلام، من سیاوش فرخ نژاد هستم و این آخرین قسمت از دوره تحلیل ردیفه. منتها به دلایل تصمیم گرفتم که آخرین قسمت رو به عنوان اولین قسمت تولید و منتشر کنم. از اونجایی که این قسمت آخر دوره هست، دیدنش برای کسایی میتونه مفید باشه که دید حداقلی نسبت به 7 دستگاه موسیقی دارن و اگر کسی هیچ دیدی نسبت به ردیف نداره نمیتونه این قسمت براش مفید باشه و بهتره که از جلسه دوم که بعداً منتشر میشه توی صفحه از اون استفاده کنه. این قسمت در واقع توضیح کتاب مبانی نظری موسیقی اثر نریمان حجتی هست. نریمان حجتی واقعا یکی از باهوشترین موزیسین هایی است که موسیقی ایرانی به خودش دیده. این کتاب به خوبی ارتباط مقام ها با هم، دستگاه ها و اینها رو توضیح میده و همونطور که خواهید دید خیلی از ابهامات و سوالاتی که در مورد ردیف هست رو به خوبی و سادگی پاسخ میده. قبل از شروع ویدیو توضیحات پرمهر نریمان حجتی رو میشنویم. اواخر زمستان 99 کلیپی به دستم رسید که با وجود سابقه آموزشی بسیار جذاب تهیه شده بود. موضوع کلیپ کتابی بود که اواسط دهه 70 در تهران در باب تئوری موسیقی ایرانی به چاپ رسونده بودم و اکنون سالها بود که نایاب شده بود. حالا در این کلیپ همه آن مباحث نظری با ساده ترین زبان و کوتاه ترین عبارات چنان روان و سلیس بیان شده بود که هر ذهنی رو به سرعت اقناع می کرد. به زودی با سازنده این کلیپ از طریق یک گفتگوی تلفنی آشنا شدم. جوانی بود از زادگاه خیام که در یکی از دانشگاه‌های شمال کشور پزشکی می‌خوند. از نوجوانی با موسیقی خراسانی آشنا شده و سپس به موسیقی دستگاهی روی آورده بود. او به حدی بر جزئیات کتاب مسلط بود که میتونم به جرئت اون رو شارح جامع الاطراف این نظریه بخونم. نام او سیاوش فرخ نژاده و شکی ندارم در آینده بیشتر از او خواهیم شنید. وجود انسان‌های نخبه‌ای مانند سیاوش نشان زایایی فرهنگ ایران زمینه و اسباب دلگرمی و امیدواری به آینده. در متون کهن درباره موسیقی مقامی اینطور اومده که همه مقام‌ها از یک مقام مادر مشتق شدن. متاسفانه امروز و با استفاده از مقام‌های موجود در ردیف موسیقی ایرانی نمیتونیم به یک توالی درست دست پیدا کنیم که ارتباط همه مقام‌های اصلی رو با هم نشون بده. اما یک کار دیگه میتونیم بکنیم، اونم اینه که با استفاده از شواهد تاریخی ارتباط مقام‌ها رو با یک مقام فرضی مادر پیدا کنیم و در نتیجه به اون مقام مادر دست پیدا کنیم. برای این کار برمیگردیم به جلسه دوم و مفهوم دانگ رو با هم مجددا مرور میکنیم. غلط مصطلحی بین اهالی موسیقی هست که دانگ رو ترجمه تتراکورد میدونیم، در حالی که یک دانگ میتونه 4 صدایی باشه یعنی تتراکورد، یا نباشه یعنی مثلا 3 صدایی باشه یعنی تریکورد، یا 5 صدایی باشه یعنی پنتاکورد. این موضوع مدت هاست مورد بحث و مناقشه است. بعضی ها دانگ های 4 صدایی رو حکم ازلی ابدی در نظر گرفتن بدون توجه به اینکه خب در بعضی از مقام ها واضحاً این دانگ ها هیچ کارایی ندارن. بعضی هم در مواجهه با این عدم تطابق نتونستن ارتباط درست رو پیدا کنن و بالکل مفهوم دانگ رو زیر سوال میبرن و منکرش میشن. اما نکته مهم اینه که الزامی نداره که مثل مدهای کلیسایی تمام مقام‌های ایرانی از یک قاعده واحد و اون هم با دانگ‌های 4 صدایی قابل توجیه باشه. همونطور که در موسیقی چینی واحدهای سازنده بستر آوایی پنتاکورد یا 5 صدایی هستن، بعدا می‌بینیم که در موسیقی ایرانی هم دانگ‌های 3، 4 و 5 صدایی نقش دارن. در نتیجه تعریف درست‌تر اینه که بگیم دانگ مثل واحد سازنده‌ای هست که این دانگ‌ها کنار هم قرار می‌گیرن و اصطلاحاً یک دور رو می‌سازند که وسعت یک دور وسعت یک اکتاو رو شامل میشه و این دور کامل برای ما مقام رو تشکیل میده. در موسیقی ایرانی ما 3 نوع دانگ 4 صدایی داریم. برای سادگی کار من 3 تا دانگ رو روی نوت 2 تشکیل دادم. دانگ اول رو اسمشو گذاشتیم دانگ الف یا دانگ راست. میبینیم که از نوت‌های دو، ر، میکرون و فا تشکیل شده که فواصل پرده 3/4 پرده و مجدداً 3/4 پرده رو برای ما میسازه.
دانگ بعد دانگ ب یا نوا هست که از فواصل پرده، نیم پرده و پرده تشکیل شده که میبینیم نوت‌های دو، ر، می بمول و فا رو تشکیل میده. و در آخر هم دانگ جیم یا همایون هست که از فواصل 3/4 پرده، پرده و 3/4 پرده تشکیل شده، یعنی دو، ر کرون، می کرون و فا. این دانگ در واقع شکل جدیدی هم داره که اون می کرون تبدیل میشه به می، یعنی میشه فواصل 3/4 پرده، 5/4 پرده و نیم پرده که حالا هر دو شکلش رو ما توضیح میدیم بعداً در ادامه. این سه نوع دانگ میتونن با هم به شکل‌های مختلف ترکیب بشن، وصل بشن به هم و بسترهای آوایی رو تشکیل بدن. بستر آوایی چیه؟ در واقع مجموعه ای از نوت هاست که مقام‌های مختلف میتونن روی درجات مختلف اون بستر بنا بشن. زیاد تعریف روشن نیست، بذاریم با یک مثال موضوع روشن‌تر کنیم. مثلا فرض کنیم که دانگ الف و دانگ ب به این شکل با هم ترکیب بشن. میبینیم که ترکیب دانگ الف یعنی دانگ راست و دانگ ب یعنی دانگ نوا یه همچین بستر صوتی رو برای ما ایجاد میکنه. خب روی چنین بستر صوتی، مثلا روی درجه دومش یعنی نوت ر، ما مقام شور رو خواهیم داشت، یا روی درجه پنجمش یعنی نوت سل ما مقام نوا رو خواهیم داشت. میبینیم که از ترکیب دانگ الف و دانگ جیم یعنی راست و همایون ما یه همچین بستر آوایی رو خواهیم داشت که روی درجات مثلا 3 سگاه رو داریم یا 6 همایون رو داریم. برای پیدا کردن مقام مادر بیایم به مقام عراق بپردازیم. میدونیم که مقام عراق در ماهور در اوج اجرا میشه و به ماهور فرود میاد که از نظر جایگاه در فاصله 1 اکتاو پایین تر از اون هست. عراق در افشاری تفاوت جزئی داره و نوت سی با ربع پرده اختلاف به صورت کرون اجرا میشه. نتیجتاً عراق افشاری هم باید در فرود به مقامی فرود بیاد که از نظر جایگاه در اکتاو پایین اون هست و ما رو به سمت مقام مادر راهنمایی میکنه. رد پای چنین مقامی رو جاهای دیگه‌ای هم میتونیم پیدا کنیم. شکسته ماهور رو به خاطر بیارید. میدونیم که شکسته در واقع نقطه اتصالی هست بین ماهور و افشاری، یا به عبارت دیگه بین ماهور و شور. اینجا نیاز داره کمی دقیق تر بشیم. در ردیف میرزا عبدالله میبینیم که شکسته پیش از فرود اومدن به ماهور، یعنی پیش از تغییر کردن پرده می کرون به می، روی نوت دو ایست میکنه و به مقامی فرود میاد که ما نیاز داره کمی اون رو دقیق تر پیدا کنیم. همونطور که گفتیم شکسته اتصال افشاری و ماهور هست. میدونیم که افشاری درجه 4 شوره، یعنی افشاری سل به شور ر مرتبط میشه و ما روی نوت دو ایست کردیم. اگر بیایم دنباله این نوت‌های قبل دو رو با توجه به شور ر بنویسیم، به ساختار مقامی میرسیم که پیش از فرود به ماهور به اون فرود اومدیم و اتفاقاً همون مقامی هست که در فرود افشاری، در واقع عراق افشاری، به اون رسیدیم. اما مهمترین شاهد نیریزه که در دستگاه راست نواخته میشه و هم شاهد خود مقام راسته با 2 تا ربع پرده اختلاف. الان برای راحت تر شدن مقام ها رو روی نوت 2 بنا کردیم. این با فلسفه ردیف هماهنگی نداره. مقام ها باید پشت سر هم باشن، روی توالی از درجات پشت سر هم، و نباید مقامی روی همون درجه مقام مادر باشه. ضمناً ساختار این مقام هم همونی هست که پیشتر بهش رسیدیم. شاهد بعدی رو اگر از زبان خود جناب حجتی بشنویم لطف بیشتری داره. یکی از مهمترین مقاماتی که ما رو به مقام راست کهن راهنمون میشه مقام رهابه، یا همون رهاوی موسیقی قدیم. وقتی رهاب رو در افشاری می نوازیم میبینیم بر شاهد راست و کهن ختم میشه، منتها در کارعمل ناگهان اون رو 5 صدا بالاتر به شاهد افشاری فرود میارن، در حالی که اگه کمی بر این صدا تأمل کنند رهاب به طور بسیار طبیعی در مقام راست و کهن حل میشه. رهاب
راست کهن. نریمان حجتی توی چاپ اول کتابش از این کشف هوشمندانه‌اش صحبت به میون میاره، اما بعد از چاپ کردن اون کتاب به شواهد تاریخی دست پیدا میکنه که بیش از پیش تلاشش رو ارزشمند و هوش و ذکاوتش رو لایق تحسین میکنه. مجددا از زبون خودش میشنویم. در کتاب بنیان‌های نظری من از یک مقام فرضی صحبت کردم و احتمال دادم که همون راست کهن باشه و اون رو راست نظری نامیدم. مدتی پس از چاپ کتاب این مقام رو در آثار فارابی، ابن سینا و ارموی پیدا کردم. فواصلی که اونا ثبت کرده بودند توسط جورج فارمر رمزگشایی شده بود. او حتی دیاپازونی ابداع کرده بود که میشه اولین دیاپازون شرقی نامگذاریش کرد. این دیاپازون فواصلی رو که امروز رو به پرده مینامیم و آن زمان بین وسطای فرس و زلزل در نوسان بود، به طور دقیق بازسازی میکرد و من با شگفتی هرچه تمامتر دیدم که آن مقام فرضی، همان مقام راستی که در آثار فارابی، ابن سینا و ارموی ثبت شده. البته فقط ابن سینا اقدام لپی شگفتی کرده بود که من رو در آغاز از پیدا کردن رد پای مقام راست در آثار او مایوس کرد. او مقام راست رو در آثارش که به عربی بودند تحت عنوان مقام المستقیم ترجمه کرد. سرانجام پس از مدت‌ها مطابقه فواصل متوجه شدم که این نام معرب همان مقام راسته. جالب اینه که همین مقام که ابن سینا رو مقام المستقیم ترجمه کرده بود در همه کشورهای عربی تا به امروز با نام فارسیش یعنی راست خونده میشه. بنابراین اون چرا که در کتاب با احتیاط راست نظری می نامیدم اکنون با قطعیت میتونیم راست کهن بنامیم. چیزی که ما امروز به عنوان راست میشناسیم رو اعراب به عنوان بیات عجم میشناسن. در واقع بیات عجم یا راست شکل تغییر یافته مقام راست کهنه. بذارید کمی بیشتر به ساختار مقام راست کهن بپردازیم. گفتیم که دانگ ها کنار هم قرار می گیرن و بسترهای آوایی رو تشکیل میدن. مقام راست بر بستر آوایی بنا میشه که ترکیب دو تا دانگ مشابه الف یا همون دانگ راست هست. راست تنها مقامیه که از دو تا دانگ یکسان تشکیل میشه. مابقی مقام ها از دانگ های متفاوت تشکیل میشن. قبلا با هم مثالش رو دیدیم. نوا و سگاه رو دیدیم که از دو تا دانگ متفاوت تشکیل شده بودن. خب حالا که ساختار مقام راست رو دیدیم، بیایم ببینیم مقام های دیگه چطور روی اون بنا میشن. برای تشکیل بسترهای آوایی همه مقام های اصلی، دانگ دوم راست با یکی از دو تا دانگ ب و جیم یعنی نوا و همایون ترکیب میشه. این قاعده کلی هست که هرگاه مقامی بخواد از مقام بزرگتری مشتق بشه، دانگ دوم اون مقام بزرگتر با یکی از دانگ ها بستر آوایی رو تشکیل میدن و اون مقام بر اون بستر بنا میشه. اگه دانگ دوم راست رو با دانگ نوا یا ب ترکیب کنیم، به این بستر آوایی میرسیم. و اگر دانگ دوم راست رو با دانگ جیم یا همایون ترکیب کنیم، به این بستر آوایی میرسیم. حالا مقامی که بر درجه دوم این بستر آوایی تشکیل بشه همون مقامی هست که ما به اسم شور میشناسیمش. با فرض این که به راست اسم یکگاه رو بدیم، به شور باید اسم دوگاه رو بدیم. اتفاقا این اسم یادآور گوشه‌ای در بیات ترک هست که به شاهد شور گرایش داره. ابوعطا بر درجه 5 راست و درجه 4 شور بنا میشه و ایست اون درجه 3 راست
یا دوم شوره و در فرود نهایی هم به شور فرود میاد و از ملحقات شور محسوب میشه. دشتی هم شاهد ششم راست یا پنجم شوره و به شور فرود میاد و از ملحقات شور محسوب میشه. بیات ترک یا بیات زند بر درجه چهارم راست بنا میشه. برخلاف بقیه ملحقات شور که به شاهد شور فرود میکنن، بیات ترک به شاهد خودش ایست میکنه و این فرضیه رو ایجاد میکنه که این مقام یک مقام وابسته به دستگاه شور نیست و مقام مستقله. ذکر این نکته هم لازمه که اسم بیات ترک یا بیات زند اسمی هست که از اوایل دوره قاجار روی آن گذاشته شده. راجع به بیات ترک و این توضیحات ذیل مقام چهارگاه بیشتر توضیح میدیم. درباره دانگ قبلا صحبت کردیم ولی نیاز الان کمی بیشتر راجبش صحبت کنیم. تئوریسین هایی که سعی داشتن موسیقی ایرانی رو از دریچه تئوری موسیقی غربی تئوریزه کنن، بزرگترین چالش رو در توجیه سگاه داشتن، چون هیچ گونه سنخیتی با این تئوری نداره. در گذشته سعی میشد به مانند مدهای کلیسایی تمام مقام‌ها رو با دانگ‌های تتراکورد توضیح بدن. برای مثال ساختاری که استاد روح الله خالقی برای سگاه پیشنهاد دادن چنین ساختاری است که در شکل می‌بینید و همونطور که پیداست ارتباطی به ساختار مقام و پرده‌های برجسته و ماهیت اون نداره. استاد مجید کیانی ساختاری جالبتر و البته خیلی پیچیده‌تر رو ارائه میدن که در شکل می‌بینید، اما هنوز هم اصرار بر تتراکورد باعث میشه که به واقعیت سگاه پی برده نشه. نریمان حجتی در کتاب مبانی نظری موسیقی ساختار رو پیشنهاد میکنه که بیشترین تطابق رو با ماهیت سگاه داره. در اجرای سگاه پرش رفت و برگشتی فاصله سوم بین شاهد و درجه اول بستر آوایی شنیده میشه که یادآور بال کبوتره. در مقام‌های دیگه این اتفاق رو نمیبینیم، یعنی میبینیم که مثلا در مقام راست این پرش بال کبوتر فاصله پنجم هست، یا مثلا در شور میبینیم که فاصله چهارم هست، ذوالاربع و ذوالخمس. اما در سگاه میبینیم که این فاصله سوم هست. همچنین گوشه دوم، یعنی بعد از درآمد در این دستگاه، زابل هست که بر درجه سوم اون بنا میشه. بر اساس این توضیحات تقسیمات تریکورد به خوبی توضیح دهنده ماهیت مقام سگاه هست. به طور کلی تمام مقام هایی که بر درجه سوم یا ششم بستر آوایی بنا میشن با تقسیمات ستایی یا تریکورد قابل توضیحن. برای مثال همین سگاه، زابل، حالا چه در سگاه چه در چهارگاه، همایون و دشتی. مقام نوا روی بستر آوایی بنا میشه که از الف و ب تشکیلی شده، راست و نوا، و روی درجه پنجم اون شاهدش قرار میگیره. در دستگاه راست و پنجگاه گوشه پنجگاه کاملا یادآور همین ساختاره و همونطور که از اسمش مشخصه درجه پنجم بودن اون رو هم تایید میکنه. دوباره برمیگردیم به بستر آوایی که از الف و جیم تشکیل شده بود. درجه پنجم یعنی نوت سل جایگاه بختیاری شوشتری رو به ما نشون میده و درجه هشتم یعنی نوت دو جایگاه شاهد اصفهان رو. نوت سی کرون هم در شوشتری و هم در اصفهان به مرور زمان به نوت سی تبدیل شده. البته هنوز اصفهان به شکل قدیمش هم اجرا میشه، الان به اسم اصفهان قدیم میشناسنش و مثلا در اجراهای استاد محمد رضا لطفی میتونیم شکل قدیم اصفهان رو هنوز ببینیم، اما بیشتر به شکل جدیدش اجرا میشه که سی به کار شده. بر روی همین بستر آوایی و بر روی درجه ششم مقام همایون بنا میشه. مقام همایون از اونجایی که درجه ششم روی بستر آوایی هست، مثل سگاه که صحبت کردیم با تقسیم بندی های تریکورد باید بررسی بشه، نه با واحدهای چهار آوایی یا تتراکورد. فاصله سوم بین ایست و شاهد و بال کبوتر هم تأییدی بر این موضوع هست. همونطور که در مورد مقام راست و شوشتری و اصفهان دیدیم، بعضی از نوت‌ها به مرور زمان تغییر کردن. این اتفاق در مورد همایون هم رخ داده. علاوه بر نوت سی کرون که به نوت سی تبدیل شده، نوت می کرون هم به مرور زمان به نوت می تبدیل شده و شکل قدیم و جدید همایون رو در حال حاضر هر دو رو داریم. برای مثال خود ردیف میرزا عبدالله به شکل قدیم با می کرون اجرا شده، اما اجراهای همایون با
شکل و شمایل جدیدش هم موجوده. این شکل و شمایل جدید باعث شده که ارتباط همایون با مقام‌های قبلی روی همین بستر آوایی مثل سگاه و راست منقطع بشه و ما در اجرای همایون نتونیم به نوت‌های قبل از میکرون برگردیم، یعنی اون دانگ پیشین رو اصلا استفاده نمی کنیم در اجرای همایون به شکل جدیدش، در حالی که در اجرای همایون به شکل همون قدیمی خودش به اون دانگ هم میتونیم ورود کنیم و از طریق نوت میکرون وصل میشه به دانگ قبلی. ماهور هم از اون مقام هایی هست که خیلی در طی تاریخ دچار تغییر و تحول شده. در واقع ماهوری که ما امروز داریم اجرا میکنیم اون ماهوری نیست که در گذشته اجرا میشد. در واقع بیات عجم هست، ولی برای اینکه پیچیدگی داستان بیش از حد زیاد نشه ما از این توضیح تغییر و تحولش میگذریم و فقط به این اشاره میکنیم که ماهور روی بستر آوایی بنا میشه که از دانگ های راست و نوا تشکیل شده، یعنی الف و ب، و روی درجه هفتم این بستر تشکیل میشه، یعنی نوت سی بمول. برای سهولت اجرای ماهور روی تار و ستار این مقام به نوت دو، یعنی نوت دستباز این سازها جابجا شده، ولی برای تحلیل و توضیحش همچنان ما روی سی بمول توضیح میدیم که اون دانگ ها رو راحت‌تر و ارتباطش با مقام ها راحت‌تر متوجه بشیم. ماهور از اونجایی که روی درجه هفتم این بستر صوتی تشکیل میشه ناچارا برای تشکیل خودش یک دانگ به ادامه این بستر صوتی اضافه میکنه و اون دانگ هم دانگ ب، یعنی نوا هست. پس ساختار ماهور به این شکل هست که میبینید از فا تا سی بمول میشه دانگ اول و از سی بمول تا می بمول میشه دانگ دوم و اکتاوش هم میشه فا. از بین دستگاه ها فقط چهارگاه باقی موند. قول معروفی هست که سگاه و چهارگاه از کهن‌ترین دستگاه های ایرانی هستند، اما شاید لازم کمی در این باره تردید کنیم. اول بیایم ارتباط چهارگاه رو با مقام هایی که تا الان صحبت کردیم پیدا کنیم. میتونیم از ارتباط مخالف چهارگاه و همایون کمک بگیریم. اگر از شاهد همایون یعنی درجه 6 بستر آوایی 6 درجه پایین تر بیایم به شاهد چهارگاه میرسیم که همون پرده راسته. خب این نکته اول، چهارگاه هم شاهد راست شد. نکته دوم، به ساختار چهارگاه دقت کنید. از 2 تا دانگ تکراری تشکیل شده، درست مثل راست و برخلاف همه مقام های دیگه. و نکته سوم این که چهارگاه برخلاف همه مقام های دیگه با اوجگیری تغییری در درجات ایجاد نمیکنه و این ساختار قرینه در اوج اون هم باقی میمونه. نکته چهارم هم این که همه مایه های دستگاه چهارگاه از دستگاه های دیگه قرض گرفته شدن. مقام کولی ها در اروپا ساختار بسیار نزدیکی به چهارگاه داره و در واقع تعدیل شده اون هست، یعنی ربع پرده ها تبدیل به نیم پرده شدن. شاید بشه اصالت و ریشه چهارگاه رو یه جورایی مرتبط به اون مقام دونست. در توضیح بیات ترک هم دیدیم که در واقع میشه اینطور فرض کرد که بیات ترک یه مقام اصلی مستقله که بر درجه 4 راست بنا میشه و شاید نام چهارگاه برای اون مناسب تر هم بود. اصلا احتمالاً چهارگاه یکی از مقام‌های فرعی همایون یعنی موالیان بوده که به مرور زمان بسط داده شده. تو این تصویر مطالب جلسه رو جمع‌بندی کردیم. مقام راست از 2 دانگ مشابه راست تشکیل میشه. بعد از اون دانگ دوم راست با یکی از 2 دانگ دیگه یعنی همایون و نوا ترکیب میشه و 2 تا بستر آوایی متفاوت رو میسازه که مقام ها به ترتیب روی درجات اون تشکیل میشن. مقام شور روی درجه دوم یعنی ر، مقام سگاه روی درجه سوم یعنی میکرون، بیات ترک روی درجه 4 یعنی فا، نوا روی درجه 5 یعنی سل، همایون روی درجه 6 یعنی لاکرون و ماهور روی درجه 7 یعنی سی بمول تشکیل میشه و این 7 مقام اصلی 7 دستگاه موسیقی رو میسازن که ما به تفصیل درباره‌شون طی جلسات بعد صحبت میکنیم. اگر تمایل دارید که این ویدیوها رو دنبال کنید کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید و ممنون میشم اگر که به دوستانتون هم معرفی بفرمایید.